هر شخصیتی که طهارت کنه و چقدر طهارت کامل طهارتی بود که تمام اعضاهاش با آب پاکیزه بشوه. بعد از طهارت کردنش این کلمه شهادت که اشهد ان لا اله الا الله و ان محمدا عبده و رسوله، این کلمه را بعد از طهارت کردنش بگوید، خداوند تمام درهای جنت در روی این شخصیت گشاده میگردانه و براش میگفته است که از کدام در جنت میخواهی در جنت داخل شی. ببینید برادر عزیز که چی فضیلتی بزرگ بعد از طهارت کردن. این یگان دشواری نداره. الحمدلله همه ما و شما کلمه را میدانیم. بعد از طهارت کردن هر انسان میگفته است که اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. این جمله را هر شخصیتی که گفت، خداوند تمام درهای جنت برای اون شخصیت گشاده میگردانده است و میگفته است از کدام در جنت میخواهی داخل شی.